رتل القرآن ترتيلا. بسم الله الرحمن الرحیم. آیت 18 سوره مبارکه بقره. صم، اینجا حرف صاد ضمه داره، صم. میم تنوین داره، بعد از چی آمده؟ با. اینجا اقلاب میشه. اقلاب چی معنی؟ یعنی نون را به میم تبدیل میکنیم، بعد از اینکه به میم تبدیل میم اخفا میکنیم به نزد با. یعنی نطق اقلاب و اخفای شفوی یک چیز است. نطقشان چی است؟ فرق در ساختارش است. یعنی در اقلاب نون را به میم تبدیل میکنیم، بعد از اخفایش میکنیم، اما در اخفای شفوی تغییر میم چی میباشه؟ ساکن میباشه، او را اخفا میکنیم. و در نطقش متوجه باشیم که مسافات نباشه، یعنی لبا بسیار اندک میچسبه. صوم، اینجا حرف صاد را متوجه پر نطق صوم مون پس باریکش میکنیم. صوم مون، دیدین؟ صوم مون بک مون. و طبعا حرف بارا بک کتب کاف وقتی که رد میتیم، کاف از حروف شدت صدا باید قطع شوه، همس بیاریم. بک شنیدیم؟ مون اینجا باز تنوین آمده است، بعد از عین آمده، اینجا اظهار می شود. چرا اظهار می شود؟ به خاطری که بین نون ساکن که تنوین هم نون ساکن است و بین عین مسافی بسیار طولانی است. یعنی نون نوک زبان و ابتدای کام بعد از مخرج لام و عین از عین وسط حلق، مسافه را خود میبینی. این مسافه مسبب ازی شده است که اظهار شود. فهمی؟ یعنی علت اظهار. چرا؟ یعنی سوال پیدا شود که چرا که تو حروف حلقی همزه ها و عین ها و غین ها اظهار میکنیم؟ دوری مخرج. یعنی این 6 حرف به همراه نون مسافه بسیار طولانی دارن، به این خاطر چی میشوه؟ اظهار میشوه. عمیون، بعد از او یا تنوین داره، بعد از او چی آمده است؟ فا. اینجا اخفا میشه، اخفای باریک. یعنی نون را یک سطر میکنیم. عمیون فا، عمیون فا، اظهار شد. عمیون فا. فهم میم ساکن بعد از لا آمده، اظهار شفوی. لا مد طبیعی، دو حرکت کش میکنیم، پر نشه لا نشه لا. یا ساکن، یا فتحه داره و را ساکن. اینجا را ساکن مقالش فتحه چی میشه؟ پر میشه. و یا جیعو، اینجا واو ساکن مقابلش ضمه. وقتی که وقف میکنیم بالای نون، این به مد عارض للسکون تبدیل میشه. 2 حرکت 4 و همچنان 6 حرکت. صم بکم عمیون فهم لا یرجعون. بعد از پوری حرف صاد ما صم بکم عمیون فهم لا یرجعون. او این جواب ساکن ما قبلش فتحه لین است. او میبینین او صفت خفا را که گفتیم در درس علمی تجوید، او یعنی بینیم نرمی و اگر متوجه نشیم او میشه. مثل که در لهجه اهل هرات من بگم او بیتی او بیار، نه؟ سری قاری صاحبایی که اطلاع باز تا که لهجهش بدل میشه، او بجای او میگفتن او. اینی صفت خفایی که میگن، یعنی اگر متوجهش نشیم امتداد لبها، یعنی در حرف واو باید لبها امتداد پیدا بکنن. او چطور؟ یعنی که از بالا دیده بتانش او. به می خاطر صفت خفا را گفتن که در دیگه کتابا ذکر نشده است، به این خاطر یعنی ما را به نطق صحیحش میرسانم، توجهش باید باشیم. او که صایی حرف یا شد داره و حرف صاد برس. او که صایی یعنی بین حرف کاف و حرف یا حرف صاد برنط میشه. از حرف یا شد داره، صدا را قطع نمی کنیم که او که صایی شونه.
یا از حروف لین ای چیز از رخوت صدا داشت قطعا نمیشه. ای فهمیده شد؟ او کصیب بیم می، اینجا بعد از تنوین میم آمده ادغام میشه، ادغام مع الغنه. او کصیب من السماء، اینجا نون را ربط میتیم بسین به خاطر که لام لامش است شمسی است، ادغام شده. السماء این مد واجب متصل شد، 4 حرکت کش میکنیم. فی یا ساکن ما قبلش کسره، هی ها کسره. این از کدام یکی از قرا صله میکنه غیر ابن کثیر؟ نه، حفظ نمیکنه، میگه فیه ظلمات نمیگه غیر ابن کثیر. حفظ یک جای سوره فرقان فیه مهانا، اما در اینجا نمیکنه. گفت که و ما قبله التسکین لابن کثیرهم و فیه مهانا معه حفص اخویله. در فیه مهانا حفص امرای ابن کثیر برادری کرده و متابعت کرده است، صله های ضمیر را میکنه، اما اینجا نه. فیه علو، اینجا یک غلطی که زیاد شنیده میشه، فیه ظلمات میگن، لام ساکن میکنه در حالی که لام چی داره؟ پیش داره، ضمه داره. نه، فیه علوما، هم وا پیش داره هم لام. فیه علوما مد طبیعی تون، تنوین بعد از واو مد ادغام مع الغنه میشه علومات. و رع، اینجا حرف واو باریک، را پر، عین پس باریک. قاعده تلخیص الحروف را بکار میگیریم. و را پس عین را باریک نوت میگیم، و را نمیگیم. و رع دو، تنوین بعد از واو مد ادغام مع الغنه. و برق، بسیارا میگن بارق، بانی برق بین سیدن با باریک و را پر برق. و طبعا اونجا حرف قاف اگر گذاشتیم پیش داره، اگر استاد شدیم ساکن میشه و قلقلش میکنیم. اینی جاست که التقای ساکنین علی حده و علی غیر حده، که در حالت وقف میتونیم جمع بین دو ساکن بکنیم. برق، این دو ساکن را جمع کنیم، اما در وسط کلمه جایز نیست. او کصیب من السماء فیه ظلمات و رعد و برق. یا ساکن عفوا یا باریک نطق میشه، فتحه داره. یک جیم ساکن، یعنی یا را ربط میتیم به چی؟ به جیم، به خاطر که جیم ساکن است و جیم از حروف شدت هست قلقله میشه. یعنی شدت وقتی که حرف شدید است که صدا را قطع میکنیم مجبور هستیم که صفت قلقله را به کار ببریم تا شنیده شود. یعنی مطالب ما بچی هستیم که حرف جیم را صدا را درش قطع بکنیم، که قطع شد مجبور هستیم قلقله. یج شنیدین؟ یج اگه گفتیم که یج اصلا صدا قطع نشده است، یج غلط است. جیم یج چطور؟ اینطور، یعنی اول صدا قطع شد و بعد قلقله کنیم. یعنی ما که صدا را قطع نکنیم قلقله از کجا شد؟ نیست. نه او را قلقله میگیم که یج، او همس است، غلط است. یج علو، طبعا متوجه باشیم که یج علو واو ساکن ما قبل ضمه مد طبیعی است. نه صا، اینجا همزه قبل از حرف صاد واقع شده. ابن جزریه این در قرن هشتم گفته است که متوجه باش کسایی که ماورای نهر این طرف وقت به نام خراسان و بخارا و سمرقند اینجا بودن که اینا همزه را قبل از حروف استعلا پر میکنن و الف که بعد از نون بیا او را پر میکنن. مثال این نه را میگن این نو، در اینجا اصا را میگن اصا، آنی اصا. و خواستن کسایی که دری صحبت میکنن اصا، اینجا همزه باریک صاد پر و الفی که بعد از صاد آمده هم پر میشه مد طبیعی. اصا بیعهم
متوجه شدت حرف با باشیم که اصابعهم نشه پی بی حرف با از حروف شدت بیعهم میم ساکن بعد از فا آمده است. اینجا متوجه باشیم که زبان به طرف اخفاش میره، اینجا اظهار شفوی میشه، یعنی از میم به زود میگذاریم، میگیم اصابعهم فی، هم فی نشوه، هم فی نقدر فی یا ساکن ما قبلش کسره، مد دو طرفش همزه آمده است، از طبیعتش بر آمد، بدل به چی شد؟ مد جایز منفصل 4 حرکت کش میکنیم. فی مد بدل و در روایت حفظ مد بدل هم حکم مد چی را میگیره؟ طبیعی را. ذا دو دانه مد ذا مد طبیعی. میهم اینجا میم ساکن بعد از چی آمده؟ میم ادغام مثلین صغیر میشه. فی آذانهم من الصوا، اینجا باز هم لام شمسی است، ادغام شده در صاد، نطقش نمیگیم صوا مد طبیعی. عیقی نه عین پر است و نه قاف، عیقی قاف هم اینجا پر نمیشه، به خاطر چی داره؟ کسره داره. حذرال اینجا حام باریکه، ذالم فقط را را پر داریم. حذرال هذا حضا نشوه، هذا اگر میل احصایه کنم ببینم 99% پر میکنی. حذرال موت اینجا هم مد طبیعی استاد میشیم. شدت حرف تا را در نظر بگیریم که همس صورت بگیره. حذرال موت. احسنتم. يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت. يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت. موت نشوه. خو والله اینجا لام لفظ جلاله که الله هست بعد از فتحه واقع شده پر میشه و الف هم که بعد از نمو هم پر، هایش پس باریک. والله هو ایها پس باریک میشه. محی اینجا یا ساکن ما قبلش کسره حرف مد شد. محی و متوجه باشین که میم پیش داره بعد از چی آمده؟ ها. محی نشو محی مو نی مو محی میم باریک حام یا محی. طن اینجا تمرین بعد از او با آمده است، اقلاب میشه. محی طن یعنی حرف تنوین را به میم تبدیل کردیم، بعد از او را چی میکنیم؟ اخفا میکنیم به نزد محی طن و متوجه حرف طا باشیم. طا قوی ترین حرف است. محی طن بیل اینجا لام قمری که مد طبیعی. فیری یا ساکن ما قبلش کسره و حرف را متوجه باشیم که فیری کسره داره، باریک نطق میشه. بالکافرین نگویم. خب اما اندکی که باشد کافرین به کافرین تبدیل میشه. کافری رین وقتی که وقف کردیم مد عارض للسکون. والله محيط بالكافرين. والله محيط بالكافرين. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. ورتل القرآن ترتيلا.